سلام رفقا، امیدوارم حالتون صد باشه. من پوریان و خوش اومدید به این ویدیو. اگه همراه من بوده باشید تو این سری ویدیوها دیگه مفهوم الکتریسیته رو میدونید. انواعش هم بلدید. درباره نوع ساکنش جلسه پیش صحبت کردیم. گفتیم که توی کسری از ثانیه الکترون ها بین دو تا جسم جابجا میشن. اما توی الکتریسیته جاری دیگه نمیخوایم برای زمان کوتاهی الکترون حرکت کنه. اینجا میخوایم که الکترون ها مداوما در حال حرکت باشن و همیشه تا اونجایی که ما دلمون بخواد توی مدار حرکت کنن. اما چرا الکتریسیته جاری؟ چرا ما باید هزینه کنیم و وقت و انرژیمون رو بذاریم تا اینکه الکترون ها رو به حرکت در بیاریم؟ جوابش اونقدر سخت نیست. اگه ما بتونیم همچین انرژی رو فراهم کنیم، از اون سمت میتونیم راحت تبدیلش کنیم به حالتهای مختلف دیگه انرژی، مثل نور، گرما، حرکت، صدا یا هر چیز دیگه‌ای که ما باهاش سر کار داریم. از یه سمتی هم میتونیم این راحت این انرژی رو انتقالش بدیم به جای دورتر و هر جایی که بخوایم اون انرژی رو ذخیره کنیم. اگه همون بار مثبت و منفی رو در نظر بگیریم، فرض کنیم یک دسته بار مثبت این ور داشته باشیم، یه دسته بار منفی این سمت. هر کدوم از این دسته بارها یک انرژی توشون ذخیره شده و انرژیش هم از اون نوعیه که به چشم دیده نمیشه، مثل همون فنر فشرده شده یا همون جسمی که توی یک ارتفاعی نگه داشته شده. به این انرژی ها که با چشم دیده نمیشن میگیم انرژی پتانسیل. و چون اینجا داریم درباره بارهای الکتریکی صحبت میکنیم، به این انرژی میگیم انرژی پتانسیل الکتریکی. حالا برای این آزاد کردن این انرژی پتانسیل الکتریکی کافیه که یک راهی، یک مسیری بین این دو تا دسته وجود داشته باشه که معمولاً از جنس رسانه است، مثلا سیم مسیه. اگه این مسیر فراهم بشه، الکترون ها در جهت خنثی شدن حرکت میکنن به سمت بارهای مثبت تا جایی که به نقطه تعادل برسیم، که اگه فرض کنیم مقدار بار مثبت و منفی با هم برابر باشه، نقطه تعادل همون وسطه، یعنی حالت خنثی. پس الکترون ها حرکت میکنن تا جایی که مدار خنثی بشه. به انرژی پتانسیل الکتریکی ولتاژ هم میگن و با واحد ولت نشونش میدن. پس ولتاژ اون انرژیه که مقدار خاصی از الکترون ها رو جابجا میکنه و با واحد ولت اندازه‌گیری میشه. این اسما رو به خاطر مخترع اولین باتری الکتریکی روشون گذاشتن: آلساندرو جوزپه آنتونیو آنستازیو ولتا. توی باتری‌های امروزی هم همچین پروسه‌ای رو میبینیم، یعنی باتری‌ها از یه سمت پر شدن از بار منفی و اون سمتشون پر شده از بار مثبت. حالا اگه این باتری توی یک مداری قرار بگیره، یعنی یک مسیری فراهم بشه که از سمت قطب منفی این مسیر به سمت مثبتش وصل بشه، الکترون ها اینجا میتونن حرکت کنن به سمت بار مثبت و این انتقال تا وقتی ادامه پیدا میکنه که باتری به حالت تعادل خودش برسه. اینجا میگیم دیگه عمر باتری تموم شده، باتری باید تعویض بشه، که برای باتری قابل شارژ میشه یه جوری عکس این کارو کرد که باتری دوباره شارژ بشه. درباره اون یه ویدیوی کوتاه هم میسازم، اما اینجا برای راحتی بیان فرض کنیم که باتری معمولی بوده و حالا باید عوض بشه. چیزی که مهمه بدونیم اینه که اختلاف ولتاژ بین دو تا نقطه الکترون‌ها رو حرکت میده. مثلا اینجا فرض کنیم که دو تا دسته بار مثبت داشته باشیم که یکی مقدار بار مثبتش بیشتره تا اون یکی. اینجا هر مثبت به معنی یه دونه بار نیست. اینجا فرض میکنیم که هر مثبت اون مقدار باریه که 1 ولت ولتاژ میخواد تا منتقل بشه. یعنی اینجا 2 ولت ولتاژ داریم نسبت به نقطه خنثی و اینجا 6 ولت ولتاژ داریم. یعنی بازم اختلاف ولتاژ 4 ولتی داریم که بازم اگه اون مسیر اینجا وجود داشته باشه از جنس رسانه، مثلا CMSC، این الکترون ها دوباره حرکت میکنن تا جایی که به حالت تعادل این مدار برسیم، که برای این مدار حالت تعادلش 4 ولته و 4 ولت کل مدار باقی میمونه. حالا اگه یک سمت تغییر بکنه، مثلا ولتاژش بشه 1 ولت، بازم اختلاف ولتاژ اینجا 3 ولت رو داریم و بازم اون الکترون ها حرکت میکنن تا به حالت تعادل جدید برسیم که میشه اینجا 2 ولت.
از جلسه قبل یادمون باشه که زمین خنثی‌ست، یعنی 0 ولته و در هر حالتی هم خنثی باقی میمونه. پس اگه این سمت رو مثلا به زمین متصل کنیم، الکترون‌ها حرکت میکنن تا جایی که مدار به حالت تعادل جدید برسه که چون یه سمتش زمینه در نهایت به حالت تعادل خنثی میرسه، یعنی مدار 0 ولت میشه. تو باتری‌های 1.5 ولتی هم که کلی باشون سر کار دارین، منظور اینه که اختلاف ولتاژ بین دو تا سمتش 1.5 ولته. حتی میتونیم یه باتری 1.5 ولتی بعدش قرار بدیم که به مجموع اختلاف ولتاژ 3 ولتی برسیم. به این کار میگن سری کردن باتری. درباره سری کردن یا موازی کردن المان‌ها تو ویدیوهای بعدی صحبت میکنم. حالا که میدونیم ولتاژ چیه، بریم سراغ جریان. جریان همون حرکت الکترون هاست. یعنی به همون رسانه‌ای نگاه کنیم که دو سمتش اختلاف ولتاژ وجود داره، الکترون ها هم حرکت دارن. جریان همین حرکت الکترون هاست که با واحد آمپر اندازه گیری میشه. یعنی اگه بیایم به یک قسمت از سیم نگاه کنیم و ببینیم که چه مقدار الکترون، چه تعداد الکترون توی زمان خاصی دارن از اونجا عبور میکنن، به اون میگیم جریان و با واحد آمپر نشونش میدیم. مثلا اگه یک کولوم بار که اینقدر تعداد الکترونه توی 1 ثانیه از اون نقطه عبور کنه، میگیم تو اون زمان جریان 1 آمپری داشتیم. حالا که ولتاژ و جریان رو شناختیم، باید نکات مهمش رو هم بدونیم. قبل از اینکه بریم سراغ این نکات، اگه این ویدیو تا اینجا براتون مفید بوده، ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. از جلسه‌های قبل میدونیم که الکترون‌های آزادن که تو الکتریسیته شرکت میکنن و همه اجسام رسانا مثل مس توشون الکترون آزاد توی حالت عادی هم وجود داره. منتها این الکترون‌های آزاد حرکاتشون نظم خاصی نداره و حرکات تصادفی دارن. اما اگه ما اختلاف ولتاژ به دو سر اون سیم مسی بدیم، به اون حرکت‌های تصادفی نظم دادیم و میتونیم اون جریان الکتریکی رو داشته باشیم. اگه بریم دوباره سراغ اون مثالی که دربارش گفته بودیم، این بار با بارهای منفی و ولتاژهای منفی، سیم مسی که این بار قرار بگیره میدونیم توی خودش الکترون آزاد وجود داره و اگه اون اتصال برقرار بشه، الکترون ها همدیگر رو هل میدن تا به اون سمت برسن. تو این پروسه میبینیم نه الکترونی به وجود اومده نه الکترونی از بین رفته. الکترون ها فقط حامل این انرژی بودن. چیزی که مهمه بدونیم اینه که الکترون ها از سمت منفی تر به سمت مثبت میرن. اما توی کتابا و خیلی جا، تقریبا همه جا، میبینیم که جریان از سمت مثبت به منفی نشون میدن. از گذشته این قرارداد بوده، حالا چه اشتباه باشه چه از عمد این کارو کرده باشن، این بوده که جریان الکتریکی رو از سمت مثبت به سمت منفی با یک فلش نشون میده. اما باید بدونیم که الکترون ها از سمت منفی به سمت مثبت میرن. چیز دیگه‌ای که دربارش ممکنه بشنویم اینه که ولتاژ که خطرناکه یا نه جریانی که خطرناک و کشنده است. ما تو این جلسه دیدیم که ولتاژ و جریان چیز جدا از هم نیستن، خیلی به هم وابستن. اگه اختلاف ولتاژی وجود داشته باشه و مسیری وجود داشته باشه، ما جریان الکتریکی داریم. برای مثال اگه اختلاف ولتاژی وجود داشته باشه و اون مسیری که این دوتا رو به هم میرسونه مثلا بدن خود ما باشه، اینجا جریان الکتریکی از بدن ما عبور میکنه و میگیم دچار برق گرفتگی شده. اما هر موقع جایی از این مدار قطع بشه، دیگه جریان الکتریکی نداریم و میگیم مدار باز شده. اما نکته مهمی که حتما باید یادمون بمونه، اگه دو تا نقطه که اختلاف ولتاژ دارن به هم متصل بشن، طبیعت اونقدر دلش میخواد که زودتر به حالت خنثی برسه که الکترون‌ها با سرعت خیلی بالایی شروع به حرکت میکنن و اگه ما این وضعیت رو کنترل نکنیم، اون مدار ما، اون سیستم ما دچار ناپایداری میشه. یعنی چی؟ مثلا همون سیم مسی که وجود داشته، اگه ما کنترلی روش نداشته باشیم، اینجا اونقدر سرعت الکترون‌ها بالا میره و اون سیم داغ میشه که در نهایت آتیش میگیره و به همون حالت ناپایداری میرسه. ما برای اینکه این جریان رو کنترل بکنیم، از المانی استفاده میکنیم به اسم مقاومت الکتریکی. ما با مقاومت الکتریکی یا هر المان دیگه‌ای که به نوعی کار مقاومت الکتریکی رو میکنه، جلوی جریان رو میگیریم و میگیم اون مقدار جریانی که ما دلمون میخواد باید عبور بکنه. اگه ما مقاومت الکتریکی رو در نظر نگیریم یا اون مقاومتی که گذاشتیم خراب شده باشه، اونقدر سرعت الکترون‌ها بالا میره که در نهایت مدار ناپایدار میشه و میگیم خطای اتصال کوتاه به وجود اومده. اینجا جاییه که ما از المان فیوز استفاده میکنیم.
اگه خطای اتصال کوتاه به وجود بیاد، فیوز مدار رو باز میکنه و جریان قطع میشه. درباره مقاومت الکتریکی و نکته‌های دیگه‌اش تو ویدیوی بعدی صحبت میکنم. پس ویدیوی بعد رو به هیچ وجه از دست ندید. اگه این ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. اگه دوستی آشنایی دارید که به این ویدیو نیاز دارن براشون بفرستید و کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرسی که ویدیو رو دیدید. تو ویدیوی بعدی میبینمتون. فعلا.